سلام دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز قراره بریم سراغ یکی از جذاب‌ترین ابزارهایی که هر کسب و کاری بهش نیاز داره. ماژول CRM توی اودو. فرض کنید مشتریای مختلفی دارید که باید مدیریت بشن. از تماس‌ها و ایمیل‌ها گرفته تا قراردادها و فرصت‌های فروش. خب اینجا CRM که با کمک ما میاد. آماده اید؟ بزن بریم. خب اول از همه اصلا CRM چی هست؟ CRM مخفف Customer Relationship Management یا همون مدیریت ارتباط با مشتری هاست. به زبان ساده CRM یه سیستمه که کمک میکنه تمام ارتباطات، اطلاعات و فرصت های مربوط به مشتری هامون رو یه جا جمع کنیم. مثلا اگه مشتری زنگ بزنه ما میتونیم خیلی سریع اطلاعاتش رو پیدا کنیم و بفهمیم قبلا چه مکاتباتی باهاش داشتیم. حالا این چه کمکی به ما میکنه؟ مزایایی که ماژول CRM یا مدیریت ارتباط با مشتری میتونه واسه ما داشته باشه چه چیزایی؟ خب ماژول CRM یا مدیریت ارتباط با مشتریان باعث میشه که حس بهتری توی مشتریامون ایجاد بشه. مدیریت بهتر فرصت‌های فروش باعث میشه که بتونیم فرصت‌های فروشمون رو بهتر مدیریت کنیم و در نهایت باعث فروش و درآمد بیشتر میشه. CRM تقریبا برای هر نوع کسب و کاری کاربرد داره. چه یه فروش آنلاین داشته باشید، چه یه شرکت خدماتی یا حتی یه استارتاپ کوچیک. چرا؟ چون شما همیشه با مشتری سر و کار دارید و باید اونها رو مدیریت کنید. حالا بریم سراغ خود ماژول CRM توی اودو. وقتی وارد این ماژول بشی چند بخش اصلی داریم. بخش اول بخش پایپلاین یا اپورتونتی یا فرصت‌های فروش که یه نمای کلیه که شبیه یه تخت کاره و میتونید شما همه اپورتونتی ها یا فرصتاتون رو ببینید و مدیریت کنید. شما اینجا اپورتونتی ها یا فرصت های مختلف رو میبینید که در مراحل مختلف قرار دارن و با توجه به کارهایی که روش انجام میشه به مراحل بعد یا قبل انتقال پیدا کنن. شما اینجا سرنخ‌ها یا لیدها رو می‌بینید. لیدها یا سرنخ‌ها اطلاعات مشتری‌های بالقوه هستند. مثلا افرادی که فرم تماس وبسایت رو پر کردن یا به شما ایمیل زدن و از این طریق یک سرنخ برای اونها ایجاد شده. و قسمت بعدی که شما اینجا می‌بینید فعالیت‌ها یا اکتیویتی هاست. این بخش برای برنامه‌ریزی تماس‌ها، جلسات، ایمیل هاست. خب دوستان این یه معرفی اولی از ماژول CRM بود تا با کلیاتش آشنا بشیم. توی ویدیوهای بعدی به صورت جزئی‌تر یاد میگیریم که چطوری سرنخ‌ها رو ایجاد کنیم، فرصت‌ها رو مدیریت کنیم و حتی فرآیندها رو اتوماتیک کنیم. اگه این ویدیو براتون جالب بود و میخواید با CRM حرفه‌ای‌تر کار کنید حتما ویدیوهای بعدی ما رو ببینید. یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو هم برامون بنویسید. تا ویدیوهای بعدی خدا حافظ.